بسم الله الرحمن الرحیم. در ابتدا باید عرض بکنم که خیلی خوشحال هستم که در این جمع شرکت میکنم. من نزدیک به بگم 70 ساله که کار فلسفی میکنم و این رو با علاقه انجام میدم، از این که صلاحیتی داشته باشم یا نه اون مسئله فرعی است. بخوام اشاره به شروع دانشگاه در دوره شارلمان قرن 8 و 9 که پدر در واقع اروپاست، اروپا میگم به طور کلی ها، فرانسه، آلمان، همش شارلمان، در نتیجه کارهای شارلمان، هم دوره هارون الرشید، کارلیوس میگم به زبان لاتینی و نهضتش رو نهضت کارلون شارلمان. شارلمان یک سرداره، یه نظامیست، قدرت رو به دست گرفته، در جنگ ها پیروز، به یک نحوی وحدت اروپا با جنگ های شدید، کشتار و کشته شدن به دست آورد. اون جنگ هایی که در ساکس شده، در آلمان شده، واقعا عجیب غریبه و چجور چه مبارزاتی میکردن. حالا بگذاریم اینا. این علاوه بر نهضت سیاسی و نظامی، چون خودش نظامیه، یه کار عجیبی کرده در قرن 9. این در قرن این کار عجیب چیه؟ این کار عجیب اینه که این نظامی کم سواد فهمیده هیچ نهضتی در دنیا، این فهمیده هیچ نهضتی در دنیا بدون نهضت فرهنگی مقدور نیست. نهضت نظامی بی‌معنیه. اگر پشتوانه فرهنگی نداشته باشه گذراست، دفعیه، یه دفعه میکنید تمام میشه. اون چیزی که ماندگار داره اتفاق نهضت فرهنگی. برای این که این کار رو بکنه، این فهمیده به نظر من فوق‌العاده است برای یه آرتشی که همش با سربازانش زندگی کرد، فهمیده و یک دانشمند، معلم دانشمندی، چون که معلم، حالا میگم شخصی به اسم الکوین، الکوین یورک، یورک همون یورکشایر انگلستان که بعد امریکا شده نیویورک، یعنی یورک جدید، از اون که از اونجا رفتن امریکا یورک نو رو به وجود آورد. این از یورک میاد، یک کشیش روحانی فوق‌العاده، تحصیلات سنگینی داره ولی فیلسوف بزرگی نیست، فقط معلمه، اصلا فیلسوف نیست. چیز آثاری که ازش باقی مونده یه مش درسه لاتینی، درس لاتینی، صرف نحو لاتینی دیگه. این اگر زبانشون وحدت داشته باشه نتونن کتاب بخونن چیکار میتونن بکنن؟ این یه نهضت علمی فرهنگی، البته به معنای آن دوره کلام. این در این کتاباش که در دست است الان میبینیم، مثلا اعراب گزایری رو در زبان لاتینی یاد میده، یه سای اینطوری نه که بیشتر باشه. حالا این اومده کلاسایی رو درست کرده، مدارسی رو درست کرده که این مدارس کم کم از امدارم از یه شهری به شهری دیگه هسته، کم کم این مدارس عمومیت پیدا کرده با برنامه های واحد. اون اتفاقا دلم میخواد شما ها که دانشگاهی هستید یا درباره دانشگاه فکر میکنید این ریشه های تاریخی رو شنیده باشید. یه بار من تو کلاسام درس دادم ولی معمولا خیلی در ایران اینا رو حاشیه‌ای تلقی میکنم. به نظر من اصلا حاشیه‌ای نیست این مسائل دانشگاهی ما، هنوز در این ریشه هاش در دنیا و در ایران دیده میشه. حالا بردت این الکوین در این مدارس، اسم این مدارس رو به لاتینی میگن اسکولا، اسکولا، اسکولا همون لغت اسکول انگلیسی است، ریشه لغت اسکول انگلیسی است، یعنی مدرسه. اسکولاستیک میاد، اهل مدرسه، اهل مدرسه یه عده معلم. خیلی عجیب به نظر میرسه و این معلم ها اروپا رو میسازن.
خوب فکر کنید، تاریخ اروپا رو دقت کنید، اروپای فرهنگی علمی رو معلماش داد از همون زمان. من به این خودم شخصا باور دارم. این اهل مدرسه که اسکولاستیک باشه، لغت اسکولا که لاتینیست و به معنای مدرسه است، ریشه کلمه اسکول انگلیسی است، در واقع یعنی فراغت، فراغت، سخونه برمی، فراغت. من فراغت دارم درس کنم. یعنی چی فراغت؟ یعنی بیکارم؟ نه، بیکار که نیستم. همت تحصیل فراغت. میدونم که اصل نیست، میدونم باش نمیشه نون خورد، ولی میدونم باید این فراغت رو همت کنم، کسب کنم. اینه دانشجوی واقعی، اینه معلم واقعی. نگه این که نون و آب توش نیست، نیست، ولی من این همت رو دارم که در این زمینه وقتم رو میذارم تحصیل کنم. خود تحصیل میشه هدف، دانش میشه هدف اصلی دانشجو، هدف اصلی معلم اون دانش. فراغت، فراغت اینجا به درسته که به معنای فراغت سخونه، ولی در واقع همت به کار، همت به مطالعه است، همت سختگیری با خود. این مدارس اولیه بعضیاش، چون در کتابا به ما دقیقاً میدونیم چه جوری بوده، دقیقاً میدونیم اینا کجا زندگی میکردن، چه کار میکردن، دقیقاً تو کتابا هست. اینا رفاه نداشتن، اتاقهایی بوده، من بعضی از اینا در میزهای پاریس هست، اتاقهایی است که زیرش کاه ریختن، اینا رو کاه میخواب. یعنی اینقدر چیزن، اینقدر ناچیزه شرایط. در حالا اونجا نیزن در ویتنام اینا گویا در مدارس قدیم چرا نبود که درس بخونن، شب با یه دونه آینه چیزی نور ماه به ماه میگرفتن، نورش به کتاب میدن. اینا فراموش نکنید ادهی اینجور فعالیت کردن، اینجور زحمت کشیدن، اینطوری تحصیل و علم و دانش و دانشگاه اینطوری مفت و با نمیدونم با پول نفت و اینا فقط نمیشه درست کرد. این اراده، ایجاد این اراده دانشگاه رو درست میکن. حالا به هر ترتیب اینا، این مدارس هنوز دانشگاه نیست، این مدارس در قرن 12 میلادی به اوج خودش میرسه، مدارس فوق‌العاده مهم میشه. و این مدارس بعضیاش در واقع در خطای مخالف دستگاه مرکزی میفته. یعنی بهترین نمونهش چهره‌ای که باید شناخت که اون هم در نوع خودش خیلی عجیبش، در فرانسه شخصیست به اسم آبلار. این آبلار داستان عاشقانه‌ای داره که خیلی اشکای رو موجب شده که اشکای ریخته بشه، ولی شهرت اصلیش این قدرت تدریسشه. کلاساشو تعطیل میکنن، تو جنگل با شاگرداش آلاچیق میزنن درس. یه چیز عجیب غریبیست، آخرش هم با اینکه در جلسه مناسب نیست، ولی من میگم اینا مقتول نسلش تا اینجا میره که اسیرش میکنن و مقتول نسلش و بازم ادامه میده. یه چهره عجیب غریبیه این آبلا. در یک کتابی راضی به فلاسفه فرانسه نوشته بود ما دو تا در تمام کل فرانسه دو تا فیلسوف داریم، دومیش دکارت. یعنی اولیش آبلار، این دوم دکارت، دومیه که فیلسوف مثلا ملی فرانسه حساب میشه. حالا بردت این موضوع، اینجور دستبندی ها در این مدارس و این انحرافات احتمالی در این مدارس موجب میشه که دستگاه پاپ در روم یه فکری بیاندیشه.
تازه دانشگاه در قرن 13 شروع برای بستن اون مدارس. اون مدارس آزاد بودن، ولی این دانشگاه دیگه میشه رسمی دولتی و پاپ نظارت داره از روم، بهش میگن یونیورسیتاس به لاتینی. یونیورسیتاس یعنی سنف، سنف پارچه بافان، سن نجاران، سنف نمیدونم فرض کنید صرافان که کم کم شروع میشه، بانک ها اینا هم از همون موقع شروع شده، سنف نمیدونم فلان، این سنف معلمان میشه، یونیورسیتات میشه سنف معلم. و ولی دروس و برنامه ریزی ها و حتی به اصطلاح به لحاظ محتوایی، به لحاظ کلمه به کلمه به روم فرستاده میشه، از اونجا جواب میاد که میشه این معلم این مطالب رو در کلاس ها بید. این دانشگاه ها در وهله اول در غرب، نه در ایران، در غرب برای زیر نظر گرفتن مدارس، اینکه این مدارس رو زیر نظر داشته باشن، خودشون حالت انحرافی نداشته باشن. این مدارس و اون اسکولاستیک میشن، تبدیل میشه به استادان، استادانی که در دانشگاه اجازه جواز تدریس دارن. از قرن 13 ها، قرن 13 در ایران، قرن دوره مغلاس و دوره در ایران بزرگ متفکران بزرگ قرن 13 میلادی در ایران میشه حدودا قرن 7 هجری، مثل مثلا چیز خواجه نصیر طوسی است، مثل قطب الدین شیرازی است، زتوان در ایران هم اون دوره خیلی رواج داره چیزا، کار فلسفه، کار تدریس، یعنی چهره بزرگ خواجه نصیر طوسی که قابل تعمله، یه چهره خیلی خاصی است. حالا بگذاریم، در اونجا استادای بزرگی که میان، 3 استاد بزرگ نامه برای من خیلی زیادن، ولی من اتفاقا در این رجیزات یه ذره تخصص دارم، ولی حالا همشون نام نمیبرم، ولی که بعضی هاشون واقعا درخشان. اونی که اواسط قرن 13 بنظر من درخشانه، یک آلمانیه به اسم آلبرت کبیر، این مشائی در فلسفه، ولی در واقع ابن سینایی است. رسما گفته نگید ابن سینا مسلمونه، یا ابن سینا رو میخونید یا تو این کلاس های من نیاید، در رسما این، یعنی کاملا ابن سینا. اینا دست پرورده یه خود فلسفه مسلمان است، دوره‌ای که اینا رو میشناختن، دوره‌ای که از قرن 12 اینا رو میشناسن، کم کم در قرن 12 از ابن سینا تقلید کردن، رساله های نوشتن که اگه یه وقتی لازم باشه میگم بهت. ولی این قرن 13 مشجایی ابن سینایی، نمیتونه ابن سینایی نباشه، اگر ابن سینایی نباشه نمیتواند فلسفه با فلسفه مشایی ارسطویی کلام مسیحی رو نظام ببخش. حتما باید از مسیر ابن سینا بتونه کلامش دفاع کنه. اینو میفهم. و شاگردش که به اندازه یک کتابخونه کوچک کتاب نوشته، خیلی پرکار بوده، توماس آکوینیس که در رساله‌ای که در برای اتمام تحصیلاتش نوشته اسمش هست وجود و ماهیت، تحقیق وجود از ماهیت، و با اسم ابن سینا شروع میشه، اویسینا اینطوری گفته، یعنی از اون میگیره، یعنی تا این حده مستقیما ابن سینا رو اونجا نگاه. اصلا مسئله تحقیق وجود از ماهیت به اون صورت که فکر میکنید در ارسطو نیست، اینو مسلمان ها پیدا کرد و از طریق ابن سینا اینا رفته غرب. این من خواستید براتون تحلیل میکنم، حالا به اشاره فقط عرض میکنم. اینا یه عده مدرسن که تحت نظرند و با نظام
مرکزی که یعنی نظام واتیکان پاپ مطابقت باید بکنه دستشون، در اون قرن تدریس میکنن. این دو نفری که گفتم بیشتر، یعنی آلبرت کبیر و توماس آکوینی، بیشتر توماس آکوینی ایتالیایی ولی در پاریس تدریس میکرده، ولی یه دو نفر دیگرم نام میبرم که انگلیسی هستن. یکیشون رو فوق العاده دوست دارم که کمتر در ایران شناخته شده ولی من عاشقشم هستم، گروستست، بنیانگذار دانشگاه اکسفورد کمبریج و اشراقیست، یه جور اشراق. ابن هیثم خون نورشناسی بحث کرده ولی با نورشناسی با ابن هیثم خیلی عجیبه، از لحاظ ذوقی هم اشراقی، یعنی بین نورشناسی و هندسه اقلیدس رابطه برقرار میکنه، بر اساس این دوتا نورشناسی و هندسه طبیعت شناسی میکنه. حالا وارد جزئیات نمیشم، کل فیزیک جدید داره شکل میده همون موقع، و آدم اخلاقی است و روحانیه، یعنی یه چهره واقعا استثنائیه که ما در ایران هیچ خیلی اصلا اسمش من خودم در کتابم آوردم ولی این نیست، خیلی بیشتر باید کار شه اینا، یعنی یه جور شهره‌وردی است که با علوم پرداخت یه جور خاصی است و قبل از شهره‌وردی، البته آثارش خیلی شناخته شده نیست. نفر دوم که باید بگم در میگم الان، نفر دوم راجرز بیکن که اواخر قرن، راجرز بیکن هم ابن سینایی و شاید یه ذره هم ابن رشدی است. بعد در اواخر قرن 1200 اگه اشتباه نکنم 75 اواخر قرن میشه 1200 بعد 75 سال 1275 اینه، یا 75 یا 74 ولی الان نمیخواستم این رو بگم چون شما موجود شده، یعنی این فلاسفه رو محاکمه میکن، استادای فلاسفه کارشون مورد تأیید قرار نمیگیره و یه محاکمه بزرگی در پاریس تشکیل میشه، دونه دونه اینا رو بیارن محاکمه میکنن. تهمتشون چیه؟ تهمتشون اینه که اینا ابن رشدی هست، یعنی بیشتر ارسطویی شدن تا اون قبلی، ابن رشدیان غرب. ببینید این نکته خیلی مهمه، میگن ابن رشدیان غرب ولی نمیگن ابن سینایی غرب، برای اینکه ابن سینا تأثیرش خیلی متفاوت، ولی ابن رشدیان همشون یه شکل شده اونو میگن. حالا من بحث نمی کنم ولی تا میاد که به اصطلاح اوکام و اینا همشون ابن رشدی قرن 14. حالا به هر ترتیب میخوام اینجا عرض بکنم، اهم از این که مدرسه گفته بشه، اهل مدرسه گفته بشه اسکولاستی، یا اهم از این که استاد دانشگاهی رسمی گفته بشه قرن 13، فلسفه یک مسئله دانشگاهی است، یعنی مسئله اصلی دانشگاه ها مسئله فلسفه است. این چیزیست که ما در ایران هیچ وقت نداریم. حالا چرا؟ به طوری میشه افراطی راجع به این موضوع صحبت کرد؟ البته نباید اسیر به اصطلاح مصادره مطلوب شد، خودمون اسیر مصادره مطلوب، ولی در هر صورت هر جور فکر بکنید، اگر حالا در این جلسه شد اجازه نمیده من یه خورده به حاشیه برم، هر جور فکر بکنید، اگر در دانشگاه تفکر نباشه، قدرت تفکر نباشه، میل به تفکر نباشه، خواست این اراده که مثلا فکر کنم، برای اینکه با فکر میشه کاری کرد، اگه این اعتقاد نباشه، فکر کنم فکر بازی نباشه، رشته های دیگر
و موضوع های دیگر نه عمق پیدا میکنن، نه واقعا اصیل میشن، به صورت بازی در میان. یارو یه اسم میذاره برو خودش، من متخصصم مثلا اینه، یه لغت در ایران یه لغت خارجی میگه، نه بیوشیمیک سیستم مثلا یه چیزی میگه، من تخصصم اونجور، از خودش رفع رجوع میکنه. حالا چیه این تخصص؟ چیکار واقعا میتونه بکنه؟ اونه نمیخواد، یه ادعا میشه، من متخصص فلان چیز هستم، یه ادعا هست. سم میخوام ادعا رو میخوایم چیکار کنیم؟ اون چیزی که کار میشه اون معلم واقعی است که هیچ ادعای تخصص نمیکنه، میره تو گود، کار اصلی نمیکنه، تو هم با تفکر، تو هم با این که چیکار باید بکنه، اصلا اینه باید کشف بکنه. و همین من به عمدن میخوام کوتاه بیام که بعد با هم بحث بکنیم، یه خورده به وضع موجود ما در این قسمت ها. الان فلاسفه‌ای که ما داریم، فلاسفه‌ای که خود بنده هم معلم فلسفه بودم و هستم، من دانشجو هستم، این فلاسفه ما و این دانشجویان ما و این وضع کلی ما، اتفاقا اینه فاجعه ما، اینه که ما درسته که فیلسوف دانشجو است، ولی معلم های ما دانشجو نیستن، دانشجویان ما دانشجو نیست. درسته فیلسوف اصلش دانشجوست، یعنی جوینده دانش، فیلسوفیا اینه، ولی خب این از به صورت اصیل نیستیم ما. طبیعی است، بقیده من رو درواسی ندارم، طبیعی است که موقعیت اجتماعی معلم رو ما باید فکر بکنیم، ما باید احترامی که برای معلم های خودمون باید قائل باشیم راجب این فکر بکنیم، راجب زندگیشون فکر بکنیم، به شرطی که اونا معلم واقعی باشن. ولی وقتی که نیستن چیش کار میخواید بکنیم؟ این آسیب شناسی اتفاقا از این لحاظه که اصلا فلسفه ای تو کار نیست، اون فلسفه اصلی نیست. چرا؟ یعنی اون تحقیق، اون مطالعه، اون دلسوزی واقعی، اون علاقه به فرهنگ، اون از خود گذشتگی، اون آزادگی که گفتم فیلسوف آزاد نیست، مقید به آزادگی است، اینا نیست. خب چی میمونه؟ ما افرادی رو گاهی میبینیم که خیلی خوب صحبت میکنه، خیلی خب سوفسطایی هم خیلی درجه یک صحبت میکرد، همینه فاجعه، همینه. هر کس که خوب صحبت کرد، هر کس که هر راف شد فیلسوف میشه، نمیشه. یه چیز دیگر هم هست، بعضی وقتا هر چه دانشمندان ما، چه استادای فیزیک، شیمی، غیره، ادبیات، همش زبان اینا و همچنین فلاسفه ما، اینا یه حالت شیفتگی به یک مرامی از خود نشون میدن، شیفته مرامی هست. به نظر من خیلی خوب آدم شیفته مرامی باشه، ولی وقتی که مرامی تو کار نباشه دیگه شیفته خودشه. اینا بیشتر شیفته خودش هم هست، کسی که شیفته خودشه که نمیتونه فیلسوف باشه. شخص خودش رو میخواد مطرح، من اینجوریم، من اونجوریم، من این نوشتم، من اون نوشتم، چی نوشتی تو؟ بیا ببینم چی نوشتی. فقط نوشتم، من 20 تا کتاب دارم، اون یکی 10 تا کتاب داره، همش این حالت. این تظاهر به فرهنگ دشمن فرهنگ، تظاهر کاذبه، این تظاهر کاذب فرهنگ، فرهنگ رو میکشه، فرهنگ رو بی‌معنی میکنه. هیچ کس الان، هیچ کس، یعنی حالا هیچ کس میگم باطنن من هیچ کس میدونم، از جمله خودم، هیچ کدام از ما عمیقاً قبول نمی کنیم که با فکر میشه یه کاری کرد، به همینه و میشه. شما برای اینکه یه مسئله رو حل بکنید اول باید اون مسئله رو درست طرح بکنید، این فکر فقط میدونه. مسئله دانشگاه چیست؟ اول باید اون مسئله رو شناخت و درست طرح کرد. مسئله دانشگاه یکیش اینه که تفکر در دانشگاه نیست، رشته ها هست،
چیزا هست، تحقیقات ظاهری هست، بدون اینکه اون به اصطلاح اون تفکر عمیق باشه. اینجا عرایزم رو با یک با اسم هگل، من هگلی نیستم، کانتی هم نیستم، با اینکه راجع به هگل و کانت خیلی نوشتم، خیلی خوندم، من تقریبا اکثر کارهای کانت خوندم، اکثر که میگم بی خود میگم، چون اون بیچاره خیلی کتاب داره، برای مهماشو میشناسم خوندم. ولی با این حال با هگل، برای اینکه اصلا فکر میکنم شما هیچ وقت لازم نیست پیروی فیلسوفی باشید، هیچ فیلسوفی، یعنی چی پیروی فلان کسان فلان کسان هست، هر فیلسوفی باید سود ببرید، باید بیاموزید. کسی که هگل رو میخونه برای این نیست که هگلی بشه، من پیروی هگل بشم، نه، اصلا چجوری میخواید پیروی کانت بشید؟ فلسفه این نظریه کان مبتنی بر فیزیک نیوتونه، وقتی فیزیک نیوتون زیر سوال میره، فلسفه این نظریه کان رو چجوری میخواید قبول کنید؟ ولی میتونید از کانت بیاموزید، میتونید از هگل بیاموزید، خیلی میتونید بیاموزید، بیشتر از اونیست که الان فکر میکنید. شخصیتتون ساخته میشه. دانشجو ایرانی ما باید شخیص باشه از روز علمی. شخیص میگم نه ادعا اینجوری باشه اینجوری نگاه کنه، نه، یعنی باید از روز علمی یه کسی باشه، یه شنی باشه، باید مثل گرد تو کلاساتون بشینید معلومه ببینید چی میگه و بهشون اعتراضتون این باشه که اعتراضتون این نباشه که کمتر بگو، این باشه که چرا به ما نمی آموزی واقعا اینجوری، مثل گرد. من این لغت رو دوست دارم، ببینم چی میگی تو اینجوری، بشنید تو کلاس رو دارید، اونو مجبور کنید دانشجو بشه. دانشجو خوب استاد رو مجبور میکنه با کارش که اون هم دانشجو بشه. اینه و هست، اینطور باید باشه و باید کسی اعتقاد داشته باشه به این چیزا. ولی هیچی نمیشه اگه اعتقاد ندارید به این که درس خوندن، آموختن خیلی مهمه. فکر کردم خیلی میتونه مهم باشه. میگه دیگران چی میگن؟ شما این راجع یه دفعه من در یه جا راجع به یک بحثی کردم، راجع به بسترا یک از فلسفه ایتالیایی، بعد گفت این اومدم بیرون، یه نفر اومد گفت این حرفا رو که شما میگید ما جای دیگه بگیم، کی از ما به حرف ما گوش میکنه؟ اصلا چی علاقمند میشه که گوش کنه؟ اون حق داره، اون درست میگه، ولی اون علاقمندی دیگری نباید ملاک تشخیص خود بحث باشه، هیچ کس گوش نمیکنه، ولی اینه اصلش، این. خب حالا در هر صورت عرض کردم میخوام با هگل و عرایزم رو تموم کنم. وقتی در سال 1831 هگل مرده در 1831، ولی از 29-30 رئیس دانشگاه برلین شد. وقتی میبره اونجا، این دلم میخواد اونان که کار فلسفی میکنن اتفاهم بخونن، این یه سخنرانی کرده هگل در دانشگاه برلین موقعی که ریاست اونجا رو بهش دادم. این سخنرانی برای من اصلا فوق‌العاده است، برای اینکه اون به هگلی که من میشناختم در ینا درس میداده یک آدم منزوی، به اصطلاح به بازی نمیگرفتنش، فرعی نفر انوم در اینا، به زور بهش کلاس دادن، اونم به سبب شلینگ که دوستش بود و از این جوانتر بود و درخشان بود، این که معصوم بود و چیز میکرد و لکنت زبان شاید داشت اهمیت بهش نداده، یک دفعه بلبل زبانی کرده در اون سخنرانی آخر عمری. و این به نظر من برای خود من خیلی جالب توجه، یعنی گفته کجایید؟ ما در مرکز فرهنگ عالمیم، چوری از این حرفای گنده دنیا در چشم میشه دخته، ببینید ما چیکار میکنیم در فلسفه. و داره راست میگه،
یک کمی راست. البته اون غرور و اون ادعاش اون هگل مظلوم سر به زیر رو میکشه، اون هگلی که بابا داره خودش اصلا نمیدونه کیه میکشه. ولی در این حال با یک میخوام بگم لغته با یک پررویی ما کجا وایسادیم اینطور کوتاه میایید؟ تمام دنیا چشم نقطه ببینه دانشگاه ما داره چیکار میکنه و اون وقت از فلسفه صحبت میکنه. این نقطه رو میخوام بگم، اگر فلسفه تو دانشگاهتون نیست یا برکناره یا ضعیفه، یعنی دانشگاهتون حالش خرابه. یعنی این یعنی چه جوری شما میخواید فیزیک دان، شیمی دان، ادیب، نمیدونم مورخ، چی تربیت کنید تو بدونید که بهشون قدرت فکر کردن بدید تا این حده؟ یعنی رشته های دیگر رو وابسته میکنه به این تفکر. فکر خورده درست نهیم، افرادگویی نکنیم. ولی تعمق اگر نباشه، اگر بنا به گفته مرحوم ابوالقاسم فردوسی، سخن هرچه باشد به ژرفا ببین، اگر ما این سخن رو به ژرفا نبینیم چیکار میخواییم کنیم؟ این و البته من شخصا بسیار بسیار امیدوارم از آینده فرهنگ ایران، واقعا امیدوارم. نمیشه که اینطور بمونه و از لحاظ فرهنگی حتما یه اعتلاعی واقعی شروع خواهد شد و در زبان آگاهی من میبینم. حالا نام نمیبرم، یه آقایی در دانشگاه شهید مطهری که بعد اصرار کرد که منو بعد سخنرانی اصرار که منو برسونه به محل کارم و تو راه یه دفعه من دیدم این در آلمان تحصیلات زبان آلمانی کرده، بعد برگشته به ایران که ببینه چه امکاناتی در ایران هست بر اساس گذشته فرهنگ ما، چه چیزهایی را از دل فرهنگ ایران میشه شناخت بیرون آورد که یه جور اطلاعی به اصطلاح واقعی در دانشگاه ها و اینا را ایجاد کرد. حالا به هر ترتیب من از همه شما خیلی تشکر میکنم و باز ببخشید که شاید بیشتر از حد خودم صحبت